که با برنده مدال نقره بازی‌های المپی توکیو 2020 رقابت کردن شادمان ریزویف بسیار هم افتخار و شهرت بزرگ است برای ما و برای جمعیان تماشابینانی که حالا این لحظات رو انتظار بودند. تریپل کبودپوش است. شادمان ریزایف در لحظه اول کوشش دارد که اینجا یک حالت پشتناک پرتافته را هم خوبتر انجام دهد، اما نتوانست. در بازی‌های المپی توکیو 2020 ادوارد تریپل تا مرحله نهایی رفت، جای دوم را گرفت. از قهرمانی جهان این چهره مدال برنجی دارد. از مسابقات گرند اسلم 2 نقره و 3 برنجی. میان ستاره‌های جودوی سیاره هم با گرفتن زینه سیوم شرفیاب گردیده است. 142 سبقت نفوذ جهانی دارد و پهلوان ما در وزن تا 81 کیلو قوا آزمایی میکرد و اکنون با این وزن گذاشتنش اندکی کارش رو فکر میکنم که مشکل تر میسازد، چون که اینجا هم مسئولیت دیگر است. شادمان ریزایف 22 نیروسنجی های نفوذ بین المللی دارد. از مسابقات گرند اسلم تا کنون نتیجه به دست آورده است. قهرمانی آسیا میان جوانان 2 مدال نقره قهرمانی آسیا را هم در رشته جودو به دست آورده است. از گرند پری 1 مدال نقره و خیلی جد و جهد دارد. ورزشگری 23 ساله تاجیکستان که به پیش رود. اکنون 1 دقیقه سبقت پهلوانان پشت سر میگردد. شادمان ریزایف اکنون برای داشتن کمربند یک حالت دیگر را اینجا میتواند دیگر صورت افزایی لازم بود که خیلی کار و خوب انجام پذیرد، اما نشد. گشتنگیریش راستی چندان بد نیست. خیلی هم در دفاع در حرکت داشتن حالتهای خیلی مناسب و موافقی که برای ادامه این برنده مدال نقره بازی‌های المپی، یکی از چهره‌های خیلی نام آشنای کشتنی قاره اروپا، تریپل. این طرزی نیروسنجی و عزیزی تاجیکستانی هم بسیار نشاط آورده. شادمان ریزایف در روند مبارزش گوید یک بار دیگر ببینیم که چی کار را در مقابلی برنده مدال نقره بازی‌های المپی انجام داده. عزیزها، سفید پوش تاجیکستان بسیار جوانه که اراده قوی داشت. اکنون باز هم در تلاشش دفاع کارا نباید این چهره وقتی باقی مانده را سپری کند، خیلی وقت زیاد است. اکنون تریپل به این مسلم است که قناعت نخواهد کرد و فشار را باز هم 2 چند و 10 چند خواهد کرد. بسیار خوب، عالی. چهره نمایان، ناماشنا، شهرتیار قاره اگر اروپا اگر جهان هم گویم که در بازی‌های المپی به فینال رفتن تریپل این کاری سهل و عادی نیست. ریزایف توانست که از این رقیب خیلی با تجربهش امتیاز ستاند. ادوارد اکنون 2 دقیقه دیگر وقت دارد. 2 دقیقه دیگر شادمان ریزایف در مقابل یکی از ستاره های جودوی سیاره که از آلمان است پیش‌صف است. شادمان یک بار دیگر هم در استفاده اصول حلوک داخله بسیار هم تجربه خوب دارد، استعداد والا دارد و تریپل راستی این فرصت را انتظار نبود چگونه که به وقوع پیوست. خیلی خوب عقب نشینی کردن لازم نیست، خود را چنین وانمود کردن لازم است که حریف حتی روحیه بلند نگیرد. نتیجه برابر شد. دیدید برابری فشار آوری حرکت تریپل توانست که امتیاز گیرد و اکنون حساب امتیازها برابر شد.
گفتیم که بسیار این کسبیتش بلند است. بعدیانی که امتیاز را از دست داد کاملا رفتی مبارزه دیگر می شود. توجه میکنیم اکنون به وقتی باقی مانده 1.5 دقیقه دیگر وقت هست. حالا امکان پذیر است. ای و زری وسیعت ایپان کار در سمت دفاع خوب آمد نکرد. تریپل اولا امتیاز را از دست داد و بعدا در کمتر از 25-30 ثانیه دو پرتافت انجام داد که هر دو هم وزری بها گذاری شده. شادمان جوان 23 ساله تاجیکستان اکنون از ادامه راه مبارزه ها محروم گردید. در ورزشگر بازداری سفید از جمهوری تاجیکستان کامرانشاه مستاپیریان. در تتمی تو ورزشگر از بازداری سفید از جمهوری تاجیکستان شادمان رضایه و ورزشگر بازی کباد از جمهوری آلمان ادوارد تریپل. در تتمی سه در وزن 90 کیلو دور اول ورزشگر از جمهوری ترکمنستان ممیدالی اچیلدیه و ورزشگر با اشتراکی کباد از جمهوری تاجیکستان اکمل مرادov. در تتمی یک در وزن جمعی 100 کیلو ورزشگر با جداگیری سفید از جمهوری تاجیکستان نکروزشاه نکبخزاده و ورزشگر با جداگیری کباد از جمهوری الژیر المهدی لیلی محمد. Tatami 1 winner in blue judogi from Algeria, Mohamed El Mehdi Lili. Tatami 1 next contest, first round, men over 100 kilo. In white judogi from Cyprus, Giannis Adoniou. In blue from Poland, Kasper Szurovski. Tatami se vali va Jumhuriye Turkmeniston Mamedali Achildiyev.
در تتمی سه رقابت نوبتی در وزن 90 کیلو ورزشگر موجودی سفید از جمهوری تاجیکستان کامرانشاه مصطفیان و ورزشگر موجودی کبود از جمهوری اسپانیا دانیل نیتو. Tatami 2, the winner in blue judogi, representing Germany, Eduard Trippel. و دوی امتیاز دیگری وزری را از دست داد. کامرانشاه یوسوپیریان در گلیم دیگر در زیرگروه سی چون گفتیم که این چهره قرار دارد با پهلوان اسپانی میدانداریش اکنون نیتو ترینیداد نیتو این رقیبی اولی پهلوان تاجیکستان است. کامرانشاه تجربه اش از مسابقه های گرند اسلم خیلی زیاد است. 195 رقابت های نفوذ بین المللی داشته را به انجام رسانیده است. از گرند اسلم پهلوان ما یک مدال نقره دارد. این را هم در ابودابی سال 2021 به دست آورده بود. دو کرات قهرمانی آسیا یعنی بزرگسالان در صحافت جودوی کشور رویدادی بی‌نظیر است. تا این مدت 4 کرات برنده مدال طلایی مسابقات گران پری، اشتراکی 2 المپیادا. وای کار را در سمت دفاع تا به آخر انجام دادن نتوانست پهلوان تاجیکستان. ببینید اینجا کمی خود را آزاد گذاشت. چرا با این حالت که خیلی راستی تشویش آور هم بود اعتبار نداد. همان دفاع کردن تا نقطه نهایی، حتی کار در زمین هم به نقطه مشخصات، یعنی بیشتر پهلوانان ما باید توجه کنند که امتیاز از دست ندهند. رفتی مبارزه شدت دیگر میگیرد. پهلوان ما را لازم است که در 1 دقیقه و 9 ثانیه دیگر تمام نیرو و قوه خود را صرف کند. رقیبش چندان تجربه غنی ندارد. باید توجه اینجا هم اعتبار بیشتر میدهیم که داور چی امتیاز میدهد، اما لحظه تکرار اینجا مورد نظر قرار خواهد گرفت، چون که داور هم به این حالت شبهه دارد. بسیار یک فضای خیلی ایدانه که تنین اندازه چیزی نیست میگوید، اشاره دارد امتیاز نیست. این حالت در رفت دوشتنگیری به عمل آمده از زحمت این چهره وابستگی نداشت. داور میگوید رقابت ادامه مییابد. رقیبش راستی اون دستاوردهایی که ما میبینیم در کارنامه ورزشیش یگان نتیجه بهتر هم ندارد. در مادرید در جام اروپا مدال برنجی
در رده‌بندی بهترین ها در زینه 61 فکر میکنم کسبیتش نسبت به پهلوان ما اندکی در زینه پایان است، چون که کامران شاه لکه صحافات خیلی جالب و رنگین ورزشی دارد. از حساب موقعش در رده‌بندی بهترین ها همین 41 زینه بالاتر است. مهم نتیجه است. اکنون چی باید کرد؟ 2-1 امتیاز وزری به نیتو ترینیداد نصیب گردید و پهلوانی 24 ساله اسپانی در این دور ورزشگری ما را دچار ناکامی کرد و به مرحله دوم رفت. انتظار بودیم از حساب تجربه که مظفریت یاری ما می شود در این دور، اما نشد. پهلوان فرانسه هم اکنون در این دور ظفر یافت. بله، آهسته آهسته به دور بعدی به مرحله دیگری که انتظارش بودیم در زیرگروهی غلبه را مال خود کرد و به مرحله دیگر رفت. منصور رحمان به میدان آمد. منصور رحمان در زیرگروه دی قرار داشت. چهره که کبود پوش است. یوان از جمهوری مردمی چین خیلی وزن گران دارد. منصور رحمان در زیرگروه سی قرار دارد. معذرت. و پهلوان گران وزن جمهوری مردمی چین نیروسنجی دارد. یوان شعاتان 27 سال دارد. باری 20 است که در این چنین مسابقات نفوذ بین المللی داشته شرکت می‌ورزد. صحافات ورزشیش رنگین نیست، یعنی نتیجه های شایسته یا گویم که آنقدر نفوذ بزرگ هم داشته باشد و ما شبهه کنیم نه، بیشتر امکانیت برای پهلوان ما اینجا فراهم شد. فکر میکنم بسیار یک بار دیگر بیاد ببینیم. بسیار کوشش ورزشگری چینی برابست رفت و خوشبختانه منصور رحمان اینجا خود را خیلی خوب دفاع کرده توانست. نه این بسیار کاری مشکل است. منصور با تفاوت چنین وزن پشتناکی هوا دادن قریب 200 کیلو بسیار کاری وزنی است. منصور جوانتر است. منصور باید از دیگر عامل ها، از دیگر اصول ها کاربری کند. میتواند حریف را بیشتر کناری راست و چپ حرکت هایش رو شدت بخشد و بله کاملا به تکتیک دیگر باید با این چهره گوشتن گرفت. این رو هم خوبتر احساس کرد، اما داور اکنون انتظار نمی شود دیگر که کار چی صورت بهر بود. بله طرز گوشتنگیری چندان مناسب نیست. داور میگوید رقابت جریان میگیرد. منصور رحمان از بالا داشت، اکنون امکان پذیر است به پیش رفتن منصور رحمان. این حرکت جفت نزدیک شدن باز هم چی حالتی به عمل آمد که خیلی هم
نگران کننده جست نزدیک شدن، چون گفتیم فرصتی هست که باز هم ورزشگر را ناکام می‌سازد و باز هم امکانیت دیگری است که خوب دفاع می‌نماید. اما در این دور منصور رحمان هم کارش آمد نکرد، از یوان شکست خورد در دوره اول و پهلوان گران وزن جمهوری مردمی چین ببینید چی حالت خطا اشتباه خود منصور چی ضرورت داشت نزدیک شدنش بسیار هم پرتافتی. شریف جان نظریف اکنون به میدان برآمد. منصور محمد قادر این چهره از ازبکستان است. بسیار هم شریف جان وضعیت را که مشکل بود برطرف کرده توانست. منصور 22 سال دارد، بله تجربهش کمتر است. با این چهره گوشتین گرفتن فکر میکنم کاری چندان مشکل نیست. شریف نظریف معلوم است که اندکی با اراده قوی اندکی حرکت های دیگری خود را میخواهد که تا اندازه باز هم اینجا نشان دهد جالبتر نماید رفتی سبقت دوری اول را. ممکن است هراسیدن لازم نیست. من فکر میکنم که شریف قدرت و توان قوی دارد. در زمانی که با تیمور رحیمov پیوسته و اولوغبek رحیمov اینها تحت راهبری وضعیت اکنون مشکل تر شد. نظریف وزری را از دست داد. منصور در یک حالت خوبی به میان آمده الکی این کار را جالبتر کرد. امتیاز را از پهلوان ما ستانید. بسیار هم وضعیت مشکل، بسیار هم حالت نگران کننده. منصور با آسانی این دور را هم دوره اول رو با موفقانه پشت سر کرد. چون گفتیم که در کارنامه ورزشیشان نوگانی هایی که شریف داشت این چهره نداشت و این دور برای پهلوان گران وزن ما هم ثمر نآورد. دوری اولی که چون در این وزن گفتیم پهلوانان ما را بیاد یک بار دیگر بسیار هم خود را دفاع کرده نتوانست. پرتو از این حالتی که بود امکان پذیر بود اینجا قوه قوی جسمانی حتی می توانست که کار را به نفع شریف انجام دهد. کرامت الله حکیمو به میدان میبراید. ورزشگری که در میدان های گشتین اجدادی ما خیلی هم استعداد والا و ارزنده و فوق‌العاده هم دارد. اکنون در تاریخ فعالیت خود مخصوصا در این صحافت تاریخی که در تاجیکستان به وقوع پیوست در مسابقات گرند اسلم شرکت می‌ورزد. ابودن آن چرابینی ها یا مسابقه های نفوذی که هم گران پری و شرکت این چهره به قید گرفته شده است. اکنون در میدان خود باری اول، چون که باری اول هم مسابقات گرند اسلم به وقوع می‌پیوندد. این مراتب هم باز خیلی کرامت را جرأت کرد. تلاش نمود که در مقابل بیلدالوف از دسته بی‌طرف نماینده فدراسیون روسیه اونارش افضل تر باشد. حالتی نگاه داشتی به تخت پشت خیلی هم فرصت یا امکانیتی خوب است. اما مکتب استوار و قوی روسیه در عملهای کار در زمین خیلی هم نمونه است. بهتر است کرامت الله از این حالت ها خودداری کند و بیشتر به لحظه های حالت راست بودن اعتبار دهد. فکر میکنم جالب تر است.
و شاید در رفت میدان در رفت نیروسنجی باز هم حالت یا فرصتی خوبتر فراهم شود. تقاضا میکند وقت که به هر دو شیدو دهند، چون که دقیقه دوم نیروسنجی به هر دو پهلوان حالا هم از خود یک استعدادی که انتظارش هستند نشان ندادند. از گریبان قاپیدن لازم است، اکنون حرکت کردن لازم است. حرکت و فقط حرکت. اینجا کرامت الله در مبارزه رقیبش که 30 سال دارد خیلی خوب خود رو نشان داده ایستاده است. براستی خیلی خوب و این چهره را ما در میدان‌های گوشتین ملی می‌بینیم که با بسیار ابرمردان میدان‌های گوشتین کورش ازبکستان رقابت می‌کنند. محسن اسامیدینов با شاکر محمد میرمحمد و با اکثر پهلوانانی که گران وزنند در تاجیکستان این برابر و حتی افضلی هم دارد. اکنون ببینیم که در این دیداری اول کرامت الله حکیموف چی کار کرده میتواند. خب آزمایی برابر است. از بالا داشتن از پشت گریبان رقیب هم یک وسیله دیگر، یک واسطه باز تحکیم دهنده کاری کرامت الله حکیم برای ادامه سبقت یا برای استفاده هلوکی بیرون خیلی مناسب است. و ببینید اکنون این کار تا به آخر بردن لازم است، چون که برابر قپیدن، برابر آغاز اصول با یک مسئولیت کاملا به پیش رفتن لازم است. برای با پیش رفتن اینجا هم باز مانع‌های خیلی زیاد است. تکمیل هنر، تمرین پیوسته، شیدو به هر دو، چون گفتیم در خصوص مبارزه، در خصوص قپیدن که اول بسیار هم مهم است برای ورزشگران، هر دو هم برابرند. اینجا یک افضلی کرامت الله اگر اما فاصله را اینجا در استفاده اصول سرتیت خوب استفاده نکرد، خوب رعایت نکرد، کمی دورتر بود. کرامت الله مهم است رجوع میکند اما نه امتیازه، اما استفاده اصول بلالوف اندک فرق میکرد. گفتیم که اگر کار در زمین اینجا هم صورت گیرد ما نقص داریم، چون این هم شد. کرامت الله بیشتر در حالت راست بودن باید میدان داری میکرد، بوقیش کردن و زود تسلیم شد. ای کرامت الله کار را باید همان در حالت راست بودن انجام میدادید. 1 دقیقه پیش همین موضوع رو بررسی کردیم که اگر کار پهلوان روسیه در عملکردهای با اصطلاح پرتری به وجود آید، وضع ما چندان مناسب نخواهد شد. همین طور هم شد. دیداری اول برای کرامت الله ثمر نآورد. رقابت نماده در قطعه 3 در وزن 100 کیلو دوره اول ورزشگر با اجلاگی سفید از جمهوری هندوستان سینگ اوتار و ورزشگر با اجلاگی سفید از جمهوری تاجیکستان امام میرزا انورزاده. Next contest, the first round, women under 78 kilo. In white judogi, representing Great Britain, Emma Reed. In blue judogi, representing Croatia, Karla Prodan.
дар датами се ғолиб аз ҷумҳурии Ҳиндустон Синг Автар. дар датами ду ғолиб аз варзишгари инфироди. Парвиз Абдурахмоновро акнун мо дар майдон мебинем. Парвиз Абдурахмонов бо яке аз варзишгарони дастаи бетараф ки аз Федератсияи Россия аст ба майдон баромадааст. Павликов 21 сол дорад. ҳаросидан лозим нест. гӯштини худро гирифтан дар кор, ҳамон ҷиҳати равониро устувор кардан дар кор ки ҳарос аз миён равад. он гоҳ итминон устувортар мешавад ва қувва боз ҳам қавитар мегардад. ҷиҳати равонӣ бисёр аҳамияти аввалин дараҷа дорад. паҳлавонони мо ки дигар зарурати такрор кардан нест, аз ҷиҳати бале равонияшон танқисӣ мекашанд. он амалҳои кор дар замин дигар, аммо ҷиҳати равонии паҳлавонон бояд хеле қавӣ ва устувор бошад. итминон ва боварӣ дар ҳузури мухлисон шидо ба ҳарду. қадамҳои начандон қавӣ дорад варзишгари Россия дар арсаи байналмилалӣ. дастовардҳояш ҳам чандон шоёну арзанда ва шоиста нестанд ки касбияти волои ӯро мо дигар бора боз ҳам васф кунем. мумкин аст Парвиз Абдурахмонов метавонад инҷо ки рафти майдондории худро боз ҳам шиддати дигар бахшад. аз боло ана ҳамин лаҳзае ки мо бештар мехоҳем ки Парвиз ба ҳамин нуқта руҷӯъ кунад, таваҷҷӯҳ намояд. он гоҳ умедвориҳои мо ҳам дигар хоҳад шуд. 19 сол дорад Парвиз Абдурахмонов. таҳти роҳбарии Рауф Ҳукуматов машқ мекунад. дар ҷоми Осиё дар шаҳри Тошканд барандаи медали биринҷӣ шуд 13 апрели ҳамин сол. соли 2022 ҳам миёни ҷавонон дар ҷоми Осиё ҳамин натиҷаро ба даст оварда буд. ҳар ду дар мусобиқоти гранд-слам навкоранд. ой Парвиз, акнун доштани даст инҷо бисёр муҳим буд. ки усул истифода мешавад дар ин ҳолати рост будану фишороварӣ дар муқобили рақиб. агар даст ҳам боз ҳам мушаххастар сари остини ҳариф. чандин омилҳо, чандин унсурҳои дигар ҳаст барои тақвият додани ҳунари варзишгар дар рафти иҷрои амале ки Парвиз манзур кард. талоши ҳарду баробар аст. ҳатто Парвиз ҳам як бор афзалӣ кард. ҳунараш аз боло доштан. то ҷое мо медонем Парвиз бештар руҷӯаш барои қапидан аз қисмати болоӣ аст ва аксари ғалабаҳое ки Парвиз ана ҳамин тавр камарбандро ана ҳамин акнун сари севҷӣ пештар мегуфтанд, ҳоди камар мегӯянд. усули камарӣ ба ҳар ду шидо. фишор яъне талош кардан лаҳзае лозим аст ки муносиб аст. ҳамон ҳолат имконпазир мешавад ва акнун бисёр ҳам ҷанбаҳои мушаххас дорад. қапидан лозим ин ҳолатро бале бартараф кард Парвиз ин корро, аммо хатар ҳам дошт баростӣ. ба ҳар нав омодагии хуби қавии ҷисмонии Парвиз андаке фарқ мекунад. дар бозуфишорӣ, дар турникашӣ мо рости чандин дафъа шоҳид будем ки Парвиз чӣ гуна ҳатто дар хона он дастурҳое ки бештар мураббии дар хона ба ӯ медиҳад, Ҷонибек Лоиқов, ман бисёр ин ҳолатҳоро даҳо бор ҳам шоҳид будам. ва Рауф Ҳукуматов ҳам дар раванди талош ва муборизаҳояш бештар ба он ҷавононе
اعتبار میدهد که وزنشان گران باشند. چون این هم باید باشه که با پرویز بیشتر کار کنند. از این نقطه نظر روزهای سه‌شنبه و جمعه تمرین های علاهیده تکمیلی مهارت در مخصوص روز گشتینگیری است. جلب گردیدن پرویز عبدالرحمانов به هیئت منتخب جودوی کشور، این هم یک صحافت جدید پرویز محسوب می‌یابد. آهسته آهسته جوانان وزنشان گران رو البته ما باید تربیت کنیم. در این میان اکنون وقت لازم است برای عملی کردن نقشه های فدراسیون جودوی مملکت، مخصوصا جوانانی که امروز جلب گردیدن، هم پرویز عبدالرحمانov، هم عبدالجلیل زاده محمد جان و باز چندین نفران دیگر هستند که اینها امیدواری های ما رو اندک قوی تر می سازد. برای این یک مرحله لازم است، یک فرصتی. بله اوی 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 با پیش دیدید با پیش جستن در کار حالت هایی که در جودو مناسبا موافقم برای امتیاز. یکی از این همین لحظه بود که پرویز از بالا فشار آورد. گفتیم که آمادگی جسمانی همیشگیش خوبتر است. این در میدان هم بر علام عیان میگردد که اما عقل را با قوه اینجا برابر کردن لازم. پرویز غلبهش مبارک باشد. بله، پرویز عبدالرحمانov به مرحله دوم را و با توما نیکیفروف از بلژیم رقابت میکند. بیاید یک بار دیگر چگونه امتیاز را به دست آورد. از بالا فشار برد. اکنون فهمیدن لازم است و این رو هم رایج میدانند. خیلی رفتی سبقت را جالبتر و شدت دیگر بخش تیمور رحیموف در دوری چهار یک نهایی هم پیروزی را مال خود کرد و به مرحله نیمه نهایی رفت. مرحله نوبتی در وزن تا 100 کیلو اکنون شروع شد. رقابت این پهلوانان هم در دور سیوم جریان میگیرد. پرویز عبدالرحمانov با نماینده بلژیم نیکیفروف رقابت رو اینجا هم ادامه داده ایستاده است. نیکیفروف گفتیم که تجربه زیادتر است. باید اکنون پرویز در رفتی مبارزه بسیار هوشیار باشد. 31 سال دارد. 205 سبقت نفوذ جهانی را پشت سر کرده است. در رده‌بندی بهترین ها هم در مقام 21 است. پرویز انا این کاری دیگر، انا این بسیار مسئولیت و بسیار هم پشتناکی هوا دادن را خوب منظور کرد. از قهرمانی جهان نیکیفروف 2 مدال برنجی دارد. سال 2013 میان جوانان و میان بزرگسالان سال 2015 در میان ستاره های جودوی سیاره هم 1 مدال برنجی به دست آورده است. پهلوان جوان ما از این هراس ندارد. در مراکو سال 2015 این چهره به گردن مدال برنجی رو در میان پهلوانان ناماشنای سیاره آویخته بود. عبدالرحمانov در مقابل این چهره فعالتر میگردد. اون لحظه دور نیست که داور برای پسیوی این شیدا دهد. بله، انا این کاری اندکی برای بلند گردیدن روحیه پرویز زمینه میگذارد. اکنون که در کسبیت و هنر گفتیم که خیلی استعداد فوق‌العاده دارد. در یک حالت هم توانست که الکی کامیاب گردد و راه خود را به مرحله بعدی هموار سازد. پرویز مقاومت خوب کرد اما اشتباهش هم بسیار بزرگ بود. سر این مسئله باز هم دقت جدی باید داد در من بعد. اگر پرویز را آسان نبود که به مرحله 4 یک نهایی رود. صد راهش رو همین
چهره خیلی ناماشنای جودوی بلژیا از قاره اروپا هم گویم اشتباه نیست و نیکیفروف در مرحله 4 نهایی با کاستایف قوازنایی میکنند. گرجی تبار منتخب امارات متحده عرب.